مصاحبه‌های اخیر سازنده‌های بازی رزیدنت ایول 9 و همچنین خبرهای رسمی منتشر شده از بازی پر از نکته‌های ریز و درشته، از معرفی فیس مدل‌های شخصیت‌های اصلی بازی گرفته تا حضور یه معمای بزرگ داستانی به سبک فیلم 7 و سریال اکس فایلز. حتی بعضیا میگن داستان بازی این بار بیشتر از همیشه میخواد وارد فضای تاریک و جنایی بشه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با همه چیزهایی که تا الان درباره بازی رزیدنت ایول 9 میدونیم. فیس مدل های گریس و آلیسا اشکرافت رسما تایید شدن، اما یه قضیه دیگه هم وجود داره. چند وقت پیش یه دختری اومد گفت فیس مدل یه شخصیت تو بازیه، حتی گفت اون شخصیت قابل بازی هم هست. البته خیلی زود پستشو پاک کردن، شاید هم یه سوء تفاهم بوده یا خودش نقششو اشتباه فهمیده، ولی به هر حال گفت که تو این بازی مدل صورت یه شخصیته. حالا که مدل صورت گریس و آلیسا تایید شده، به نظر میرسه اون دختر احتمالاً مدل صورت اون زن مرموز تو رودز هیله، یعنی همون زن تریلر رونمایی بازی. هنوز چیز زیادی درباره این شخصیت نمیدونیم، ولی اگه این فیس مدل مال اون باشه، یه شباهت کوچولو به ناتالیا کوردای بازی رزیدنت ایول ریولیشنز 2 داره، البته ورژن بزرگ شدهش، که اگه داستان اون بازی رو بدونین متوجه ارتباطش به الکس وسکر یعنی خواهر ناتانی آلبرت وسکر میشین. یعنی ممکنه اون زن مرموز تریلر اول الکس وسکر باشه. واسه اگه داستان اون بازی رو نمیدونین، میتونین از طریق لینکی که تو دیسکریپشن همین ویدیو هست داستانش رو با جزئیات کامل دنبال کنید. شما همچنین میتونید داستان تمامی نسخه های رزیدنت ایول رو به ترتیب خط زمانی و با جزئیات کامل دنبال کنید. کارگردان بازی تو مصاحبه اخیرش اعلام کرد که استاکر بازی لیزا ترور از بازی رزیدنت ایول 1 نیست. آقای ناکانیشی میگه این یه هیولای کاملا جدید تو سری رزیدنت ایول. دلیل اصلی این که خیلیا اول فکر کردن این همون لیزا تروره، صداهایی بود که این موجود توی نمایش گیم پلی در می آورد. اون صداها همه رو یاد صداهای لیزا ترور تو ریمیک بازی رزیدنت ایول 1 انداخت. از صدای کشیده شدن زنجیر رو زمین گرفته تا جیغ‌هایی که وقتی زخمی میشه میکشه. در واقع خود کارگردان هم به این موضوع اشاره کرد و اعتراف کرد که برای صدای این هیولا تو نسخه دمو از اسدهای قدیمی استفاده کردن و چیزی که الان میشنویم تو نسخه نهایی بازی وجود نداره. تو دموی قابل بازی رزیدنت ایول 9 دشمن جدید تعقیب کننده با اسم رمز بیگ ماما نامگذاری شده. اسم جالبیه، مخصوصا اگه به این فکر کنیم که بزرگترین تئوری درباره این هیولا اینه که اون احتمالاً آلیسا اشکرافت مادر گریسه. حالا حذف شدن صحنه مرگ آلیسا تو تریلر معنی بیشتری پیدا میکنه. یه سری سرنخ دیگه هم هست، مثلا گریس تو بازی تفنگ آلیسا رو پیدا میکنه. شکل صورت هیولا و رنگ موهاش هم شبیه آلیساست. تو تریلر گیمز کام دیدیم که انگار آلیسا اشکرافت یعنی مادر شخصیت اصلی بازی داشته درباره یه پرونده مخفی تحقیق میکرده و متوجه یه چیزایی درباره راکون سیتی شده بوده و دولت یا یه سازمان دیگه میخواستن آلیسا رو ساکت کنن چون چیزایی درباره فعالیت‌های مخفیانه‌شون فهمیده بوده و اصلا به همین دلیل کشته شده. حالا به لطف یه مصاحبه دیگه از سازنده‌های بازی به طور رسمی فهمیدیم که دلیل اینکه آلیسا اشکرافت رو برگردوندن به بازی مهارت‌های گزارشگریش و ارتباطش با پنهانکاری‌های راکون سیتی بوده. تو رزیدنت ایول 9 قرار مشعل به گریس دختر آلیسا سپرده بشه تا تحقیقات مادرش رو بعد از مرگش ادامه بده. طبق مصاحبه های اخیر منتشر شده، راکون سیتی تنها لوکیشن بازی رزیدنت ایول رکویم نیست. تو نمایش گیمز کام بازی بخش کوتاهی از هتل رنوود رو نشون دادن که تو راکون سیتی نیست. بخش بیمارستان دمو هم انگار تو رودز هیل، منطقه نزدیک راکون سیتی. شنیدن تایید رسمی کپکام از اینکه قرار لوکیشن های دیگه خارج از راکون سیتی هم داشته باشیم جالبه، ولی چند تا لوکیشن قراره ببینیم. میدونیم هتل رنوود و بیمارستان انگار تو راکون سیتی نیستن، پس حداقل 2 تا لوکیشن خارج از راکون سیتی داریم. خیلی جالب میتونه باشه اگه بتونیم بریم تو کوههای آرکلی و خرابه‌های عمارت اسپنسر که حالا دیگه متروک است رو دوباره ببینیم، جایی که همه چیز از اونجا شروع شد. شاید جالب ترین چیزی که تو این مصاحبات تایید شد اینه که زامبی ها تو رزیدنت ایول رکویم برمیگردن. کارگردان بازی حتی اشاره کرد که یه سری موجودات شناخته شده دیگه هم قراره برگردن. بعضیاشون شاید یکم با چیزی که یادمونه فرق داشته باشن. اولین چیزی که به ذهن میرسه و خیلی هم منطقیه لیکرها هستن. لیکرها بیشتر به خاطر حضورشون تو جریان شیوع ویروس تی تو راکون سیتی معروفن. یه هیولای دیگه که میتونه تو بازی باشه یا حداقل الهام بخش یه موجود جدید باشه هانتره. یه چیز جالب دیگه درباره زامبی های رزیدنت ایول 9 اینه که ظاهرا هر چند شبیه زامبی های قدیمی ان ولی چیزای جدید و متفاوتی هم دارن.
از قبل میدونستیم که این سری قراره دوباره به ریشه های ترسناکش برگرده، مخصوصا چون کارگردان رزیدنت ایول 7 اومده تا این نسخه جدید رو کارگردانی کنه. ولی خب با موفقیت عجیب و غریب ریمیک رزیدنت ایول 4 یکم نگران بودیم که شاید بازی همش اکشن باشه و به اندازه رزیدنت ایول 7 ترسناک نباشه، ولی انگار اصلا اینطوری نیست. ظاهرا هدف سازنده ها این بوده که ترسناک ترین بازی رزیدنت ایول تا حالا رو بسازن بعد از دیدن چیزی که تو رزیدنت ایول 7 تحویل دادن و دمویی که تو گیمز کام از بازی رزیدنت ایول 9 دیدیم. ظاهرا موفق هم شدن. سازنده ها گفتن که میخوان عمیقاً به داستان و تاریخچه رزیدنت ایول بپردازن و دوباره داستان های قدیمی رزیدنت ایول رو این بار با شکل و شمایلی جدید به پیش بکشن. بازی قرار حسابی روی حل یه معمای داستانی بزرگ تمرکز داشته باشه. کارگردان بازی درباره بعضی از الهامات بازی حرف زده، مثل فیلم 7 و سریال اکس فایلز. مشخصه که حقیقت مخفی درباره راکون سیتی قراره یه چیز خیلی بزرگ باشه و احتمالاً به همین دلیلم بوده که آلیس اشکرافت رو کشتن. بر اساس حرفایی که سازنده ها تو مصاحبه ها زدن، به نظر میرسه رزیدنت ایول 9 تقریبا به اندازه ریمیک رزیدنت ایول 4 گیم پلی داشته باشه، البته یه خورده بیشتر. این موضوع بستگی به نوع بازی کردن هم داره. مثلا سایت howlongtobeat.com میگه ریمیک رزیدنت ایول 4 حدود 16 ساعته، ولی بعضیا بازی رو کمتر و بیشتر از این تمومش میکنن. با توجه به اینکه توسعه بازی خیلی طول کشیده، ممکنه گیم پلی بازی طولانی تر از این حرفا باشه، اونم با این همه رفت و برگشت بین دو که گیم پلی با 2 تا شخصیت اصلی و تعداد لوکیشن هایی که تا حالا فهمیدیم. سازنده ها یه جورایی خیلی سرراست اعلام کردن که کریس ردفیلد تو بازی رزیدنت ایول 9 حضور نداره، چون خیلی‌ها فکر می‌کردن این صدا که اینجا یه تریلر رونمایی شنیده میشه صدای کریس رزیدنت ایول ویلجه. سازنده ها گفتن مطمئن باشین کریس مطمئناً یه جایی تو دنیا داره کار میکنه، ولی فعلا واقعا بهش نمیپردازیم. این نقل قول واضحاً میگه که کریس قرار نیست اون شخصیت دوم قابل بازی باشه. توجه به این نکته که سازنده ها درباره حضور یا عدم حضور لیان تو بازی تا حالا به این قطعیت حرف نزدن، قضیه رو جالب‌ترم میکنه و نشون میده ممکنه با سورپرایزای حتی بیشتری روبرو بشیم. با تمام این صحبت‌ها باید صبر کنیم و منتظر نمایش‌های بیشتری از بازی باشیم. نظر شما چیه؟ تو قسمت کامنت‌ها برامون بنویسین. You have potential, Frost. Potential? I'm perfect. That ego holds you back. شیوا ملکه 4 دستی که با الهام از خدایان هندو طراحی شده و ضربات قدرتمند و جیغ‌های کرکننده‌اش کابوس هر مبارزی تو سری مورتال کامبت. از دشمنی دیرینش با موتارو تا اصرار طرفدارای مورتال کامبت برای به وجود اومدن